همراه میشیم با همکارم مریم رحمتی از نیویورک. مریم، از تو بشنویم جزئیات بیشتر این خبر رو. مرزی، اولین موضوعی که وزارت خارجه آمریکا در پاسخ به من عنوان کرده این هستش که دولت آمریکا آگاهی داره از آزمایش موشک بالستیک جمهوری اسلامی ایران. در ادامه این بیانیه ذکر شده که توسعه برنامه موشکی جمهوری اسلامی تهدیدی هست برای منطقه و جهان. یکی از سخنگویان وزارت خارجه آمریکا همچنین عنوان کرده که دولت آمریکا از تحریم‌های متفاوت استفاده خواهد کرد تا جلوگیری بکنه از توسعه و تکثیر برنامه موشکی جمهوری اسلامی. همچنین گفته شده که از تحریم‌ها و همچنین محدود کردن ارسال فناوری‌ها از خارج یکی از موضوعاتی خواهد بود که دولت بایدن در مقابل توسعه برنامه موشکی جمهوری اسلامی ایران به کار خواهد گرفت. در ادامه همچنین عنوان شده به موضوع نقض قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل که برنامه موشکی جمهوری اسلامی رو بیشتر مورد تمرکز قرار میده و محدود کرده. در این قطعنامه در واقع توسعه برنامه های موشکی جمهوری اسلامی رو وزارت خارجه آمریکا گفته که با اینکه این محدودیت ها از سوی شورای امنیت علیه این برنامه موشکی جمهوری اسلامی وضع شده، جمهوری اسلامی باز هم به آزمایش و توسعه برنامه موشکی خودش ادامه داده و این توهینی هست به قطعنامه های شورای امنیت سازمان ملل. در ادامه دولت آمریکا همچنین تاکید کرده که اگر جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه، جمهوری اسلامی خطرناکتر عمل خواهد کرد و به همین دلیل هست که دولت بایدن متعهد هست تا از جلوگیری بکنه از دستیابی جمهوری اسلامی به دستیابی سلاح هسته‌ای. همچنین باید اشاره بکنم مرضیه که این خبر در رسانه‌های آمریکا هم واکنش بسیار تندی داشته. بیشتر شبکه‌ها و روزنامه‌های در واقع خبرگزاری‌های آمریکایی به موضوع این آزمایش موشکی جمهوری اسلامی پرداختند و اینکه چطور میتونه که این تهدید در منطقه رو بالا ببره به موضوع اسرائیل اشاره کردند، اینکه چطور جمهوری اسلامی هدف خودش رو نشون داده وقتی که این آزمایش موشکی رو انجام داده. به هر حال نمایندگی دائم آمریکا در سازمان ملل هم به این موضوع واکنش نشون داده. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی که از نیویورک همراه ما بودی.